ای کبوتر که ز عشقت سرزنش ها شده ام، راهی کلبه نیکان و بدان، همنشین با نارفیقان شده ام. با تو سالها شکوه از نارفیقان و از بی وفایی کرده ام، پس چه صحبت ها ز تو در کلبه ای داشته و شب زنده داری کرده ام. از برایت راه ها پیموده تا صلح و صفا، در میان این و آن بنیان کنم، و از برایت نام نیکو از زمان نوح گفته، چهره زیبای تو عنوان کنم. لاجرم هیچ ندانم که چگونه خلق بی احساس را از وفای تو من آگاه کنم، و از نجابت و از وقار و پاکی روح و روانت یک جهان احساس من برپا کنم.